بنابه خدا و بارز سلام به خبرهای ساعت 6 از هزار بولد با من رضا مرزایی خوش آمدید. سرخط خبرها: پسر در دایکندی به دلیل پاسخ رد از سوی معشوقش دست به خودکشی زد. واکنش ها به بزم شعر طالبان برای بازیکنان کرکت افغانستان. منابع میگویند طالبان 15 کارمند در ریاست معارف غزنی را بازداشت کردند. دو دختر در قندهار غرق شدند. حادثه ترافیکی در بامیان جان 4 نفر را گرفت. و رینا امیری میگوید طالبان سیاست های دهه 90 خود را تشدید می کنند. مشروع خبرها: افزایش آمار خودکشی در افغانستان. دختر در هرات و پسر در دایکندی خودشان را حلق‌آویز کردند. منابع محلی در هرات میگویند که یک دختر 19 ساله در این ولایت به دلیل ازدواج اجباری دست به خودکشی زده است. این دختر دو روز پیش پنج شنبه در روستای خان چهارباغ فیروزه از مربوطات بلوسوالی انجیل هرات دست به خودکشی زده است. به گفته منابع این دختر حدود 5 ماه پیش به گونه اجباری با مردی که همسر داشت نامزد شده بود. منابع دلیل خودکشی این دختر را ازدواج اجباری عنوان می کنند. طالبان در هرات در این مورد چیزی نگفتند. از سوی هم در یک رویداد دیگر یک پسر جوان 22 ساله در ولایت دایکندی خود را حلق‌آویز کرد و به زندگیش پایان داد. این جوان خود را در درخت در روستای سلبیتوی بلوسوالی سنگتخت و بندر این ولایت حلق‌آویز کرده است. به گفته منابع این جوان خداداد نام داشت. منابع گفتند که او به دلیل دریافت پاسخ رد از سوی معشوقش دست به خودکشی زده است. جسد این جوان 22 ساله صبح امروز شنبه بر درخت در این ولسوالی پیدا شده است. پس از قدرتگیری دوباره طالبان بر افغانستان، موارد خودکشی در میان دختران و زنان افزایش یافته است. برگزاری محفل شعر از سوی طالبان از جمله انس حقانی برادر و مشاور سراج الدین حقانی که به سازماندهی مرگبارترین حملات انتحاری در افغانستان مشهور است، با واکنش های تند در رسانه های اجتماعی روبرو شده است. منتقدان گفتند که بازیکنان کرکت عملا به ابزار سیاسی طالبان تبدیل شدند و آنها به جای صدا بلند کردن در مورد ظلم حاکم مصروف شعرخانی به تفریح با طالبانند. منابع محلی در غزنی از بازداشت دست کم 15 کارمند در ریاست معارف طالبان در غزنی از سوی این گروه خبر دادند. منابع روز شنبه سیوم سنبله گفتند که افراد بازداشت شده از جمله کارمندان باقی مانده از نظام جمهوریت هستند. به گفته منابع طالبان این افراد را در جریان هفته گذشته از محل کارشان بازداشت کردند. منابع در مورد دلیل بازداشت این کارمندان از سوی طالبان چیزی نگفتند. مسئولان محلی طالبان در غزنی نیز تا کنون در این مورد ابراز نظری نکردند. طالبان پیش از این هم برخی از کارمندان ادارات دولتی را به بهانه های مختلف توهین، بازداشت و در نهایت برکنار کردند. چند ماه پیش نیز طالبان دست کم 20 محتسب بومی ریاست امر به معروف و نهی از منکر این گروه در پنجشیر را برکنار کردند. منابع محلی در قندهار میگویند که دو دختر 9 ساله در این ولایت در پی غرق شدن در آب جان باختند. منابع تایید کردند که این رویداد ناوقت روز جمعه دوم سنبله در منطقه باغ سرکاری ولسوالی ارغنداب رخ داده است. به گفته منابع این دختران هنگام شنا در یک جوی غرق شدند. گفته نیست که به دلیل گرمای شدید شمار زیاد از شهروندان کشور به ویژه جوانان و نوجوانان روزانه برای شنا به دریاها می روند. چند روز پیش نیز دو دختر جوان در پی غرق شدن در دریای کوکچه در منطقه شورابک شهر فیض‌آباد مرکز بدخشان جان باختند. در پی واژگونی یک موتر سواری در ولایت بامیان 4 نفر جان باخته و 6 نفر دیگر زخمی شدند. صبور سیغانی سخنگوی والی طالبان در بامیان گفته است
که این حادثه پیش از چاشت امروز شنبه سوم سنبله در مسیر شاهراه بامیان یکاولنگ رخ داده است. به گفته او، یک موتر نوع پاسو که از مرکز بامیان به سمت بند امیر در حرکت بود، نرسیده به دوراهی بند امیر در یکاولنگ بر اثر سرعت بالا و بی‌توجهی راننده جاده منحرف و واژگون شده است. سیغانی افزوده است که در این حادثه 4 نفر از سرنشینان این موتر، شامل یک زن، 2 کودک و 1 مرد جان باختند و 6 نفر دیگر شامل 3 زن، 2 کودک و 1 مرد زخمی شدند. و خبر اخیر هم این که رینا امیری، نماینده ویژه آمریکا در امور زنان و حقوق بشر در افغانستان، گفته است که ممنوعیت سفر ریچارد بنیت به افغانستان توسط طالبان و انتشار قانون امر به معروف و نهی از منکر این گروه نشان می‌دهد که طالبان سیاست‌های افراطی دهه 1990 خود را دو برابر می کنند. او شب گذشته جمعه 2 سنبله در اکس نوشته است که حفظ موضع فعلی جامعه جهانی در برابر طالبان یک ضرورت هنجاری، اقتصادی و امنیتی است. به گفته او، جامعه بین المللی روابط با طالبان را عادی نسازد، مگر اینکه بهبودی عمیق در رفتار آنان در برابر حقوق بشر حاصل شود. طالبان بعد تازگی سفر ریچارد بنیت، گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل متحد، به افغانستان را ممنوع کردند. این گروه آقای بنیت را متهم به تبلیغات علیه خودشان کرده است. هبت الله خونزاده، رهبر طالبان، طی روزهای اخیر قانون امر به معروف و نهی از منکر را توشیح کرده است. این قانون شامل 1 مقدمه 4 فصل و 35 ماده است. این بود خبرهای این ساعت که تقدیمتان شد. وقتتان خوش. خدا نگهدار.